دریافت میکنند که پیوندهای نزدیک او با دیکتاتوری حاکم بر ایران پوشیده نیست. ما ضمن محکوم کردن محاصره ضد انسانی اشرف از دولت آلمان و اتحادیه اروپا میخواهیم سریعا از دولت آمریکا و سازمان ملل متحد بخواهند محاصره اشرف به ویژه تضییقات پزشکی، دارویی و تدارکاتی خاتمه یابد. 140 بلندگو که توسط عوامل سرویس اطلاعاتی رژیم ایران و با اجازه دولت عراق دور تا دور اشرف نصب شده باید بلادرنگ برداشته شود و رسیدگی های پزشکی به ویژه با دخالت ارگان های بین المللی تضمین شود. دفتر حقوق بشر و امور اقلیت‌ها در برلین با انتشار اطلاعیه محدودیت‌های ایجاد شده درمانی توسط کمیته سرکوب خامنه‌ای مالکی علیه اشرف را که به درگذشت مجاهد صدیق مهدی فتی منجر شد محکوم کرد و خواستار پایان دادن به اقدامات ضد انسانی این کمیته گردید. در اطلاعیه دفتر حقوق بشر و امور اقلیت‌ها در برلین آمده است از 3 سال پیش واحدهای عراقی با دستوراتی از رژیم ایران محدودیت‌های سختی را علیه ساکنان اشرف به اجرا گذاشتند. از جمله این محدودیت‌ها ممانعت از خدمات درمانی و پزشکی و ارسال داروهایی است که به صورت اضطراری در کمپ به آنها نیاز دارند. مهدی فتحی مبتلا به سرطان کلیه بود. برای او به خاطر تعلل آمدانه در رسیدگی تخصصی پزشکی امکان معالجه باقی نماند و جان سپرد. این فجایع غیر قابل تحمل انسانی باید پایان یابد. در ادامه اطلاعیه دفتر حقوق بشر و امور اقلیت‌ها آمده است از این رو دفتر حقوق بشر یک بار دیگر مؤکداً همراه با بسیاری از دوستان و سازمان‌ها در سطح بین‌المللی خواستار آن می‌شود که آمریکا و سازمان ملل باید دخالت کنند تا به محاصره وحشتناک و محدودیت‌های اعمال شده علیه ساکنان اشرف پایان داده شود. نیروهای مسلح آمریکا باید مجدداً حفاظت از اشرف را بر عهده بگیرند، همان گونه که در فاصله سال‌های 2003 تا 2008 انجام می‌دادند. یونامی باید به طور مستمر یک تیم ناظر به اشرف اعزام دارد تا وضعیت را در محل بررسی کند.